از منزل به منزل پیغام میبرد. از چشم سار آمدم، از زادگاه رود، از راه دوری دور که آغاز می شود، از مزرعه بهشتی دامان مادرم، از آن محله که پدرم جانماز یافت، یک جانماز سبز چو خوابی کبوتران. جای نماز سبزتر از باغ خاطرم، در کول و بار من یک نان گرم آفتاب بر رغم گشنگی است، یک کوزه آب ماهتاب بر قصد تشنگی است. تا زاد راه می دهدم دست زندگی، از گشنگی و تشنگی من غم نمیخورم. هر جا که رفتم به همه مهر بردم، هر جا که بودم زی همه مهر بردم. نه شاه بودم نه گدا، لیک در مقام با شاه و با گدای زمانه برابرم. در صحبت قلندران مردی قلندرم، در دوره دربگران مردی دربگرم. در گفتگوی عاشقان یک مرد عشق باز، در گفتگوی شاعران گویا که شاعرم حتی به چشم تاجران مانند تاجرم، هرچند در سراسر بازار این جهان چیزی نمی فروشم، چیزی نمی خرم. سالم ز 40 گذشت، ولی در خیال و خواب یک عصر یا 2 عصر یا 40,000 سال من عمر دیدم. در شخص من سلاله اشکانیان گذشت، ساسانیان گذشت، سامانیان گذشت. اینک ز عصر 21 بر اصل 20 و چند باید که چون سلاله امروز بگذرم. مرد مسافرم، از چشم ساق آمدم، یک چشمه در نگاهم و یک چشمه در دلم، یک چشمه محبت و یک چشمه ثواب. با پای در زمینم و با دست در سما، یک قطره آب میخورم، یک ذره آفتاب. مردی مسافرم. یک روز به خاطری دلت می آیم، می آیم، یک روز به خاطری دلت می آیم، می آیم، می آیم، بر خاطری آتری دلت می آیم، می آیم، پرواز من از نگاه تو دور نبود، پرواز من از نگاه تو دور نبود. چون مرغی مهاجری دلت می آیم، می آیم، می آیم،
یک روز به خاطری دلت می آیم می آیم می آیم سرگشته و برگشت از اقصای جهان اقصای جهان سرگشته و برگشت از اقصای جهان اقصای جهان یک مردی مسافری دلت می آیم می آیم یک مردی مسافری دلت می آیم به خاطری دلت می آیم می ماننده آذرخش نوروز پرست نوروز پرست ماننده آذرخش نوروز پرست نوروز پرست یک روز چو شاعری دلت می آیم می آیم می آیم یک روز چو شاعری دلت می آیم می آیم یک روز به خاطری دلت می آیم می آیم می آیم بر خاطری آتری دلت می آیم می آیم می آیم یک روز چو شاعری دلت می آیم می آیم می آیم یک روز چو شاعری دلت می آیم می آیم می آیم می آیم